دنبال فلویی بیا واسط بسزم میگه یا بلد نیستی بخونی یا فلو نداری مشکلی نیست توی که نمیفهمی تکست و استعداد نداری فقط دنبال بوم بوم شعری هیچ درکی نداره از حرف دل دنبال حرفای بازاری که کله فقط بره بیاد بالا پایین منم میتونستم بنویسم از پول و دختر مواد ولی خوندم و موندگاره برام از خودم و اطرافیان از جامعه و تیغ برنده ادبیات میبره مثل پنبه سر مثل قد بلند توی چای کوتاه هرچی سگ تو بزنی کمه چون روی تردمیل زندگی فرقی نداره نسل چندی و مهمینه چی میاد بیرون از هنجره گرو دادی واسه چی بیت و تکسو واسه پول یا واسه شهرت ممکن میخونیم بشه داستانمون ابدی دنبال فلویی بیا واسط بسزم میگه یا بلد نیستی بخونی یا فلو نداری مشکلی نیست توی که نمیفهمی تکست و استعداد نداری فقط دنبال بوم بوم شعری هیچ درکی نداره از حرف دل دنبال حرفای بازاری که کله فقط بره بیاد بالا پایین منم میتونستم بنویسم از پول و دختر مواد ولی خوندم و موندگاره برام از خودم و اطرافیان از جامعه و تیغ برنده ادبیات میبره مثل پنبه سر مثل قد بلند توی چای کوتاه هرچی سگ تو بزنی کمه چون روی تردمیل زندگی فرقی نداره نسل چندی و مهمینه چی میاد بیرون از هنجره گرو دادی واسه چی بیت و تکسو واسه پول یا واسه شهرت ممکن میخونیم بشه داستانمون ابدی